سالا برد و باخت قدیم در چوکار محفل کل خوانندای ملی پیش مسته بگیر همیشه اشتراک کردیم ما تو در آن محفل پانک برد بخوانم فعلا دمی محفل یک چوب کاری خوردم باز میبرش دستم تا به مرکی دارم اونو هستن ما دخیل نام من مست شریف شاگرد قدیر هستم با یه شعر و شاعری با یک سخنگیر هستم شوق شدیم هنرمند یک بچه فقیر هستم استعدادم خدا داد موردی یک پیر هستم از غم و درد و روزگار با دنیا اسیر هستم بدخواه پیر ناو اترسی و میر هستم با میدان برد و باخت من یخنی چیر هستم عریف مرغاوی شود من پزیدش پیر هستم در پیشی و دانش من خورد و خمیر هستم با دوستی و رفاقت مثال زنجیر هستم هر کس کردم جلدونه تیار و حاضر هستم امان خوابای سابق فعلا به تعبیر هستم ماست طریقت تغنی شاگرد قدیر هستم اکسل درم شربن با سرک قیر هستم برشته کار خش خیلی همایر هستم پیروی از امر یک عاشق تکبیر هستم برای خدا و رسول سفید مثل شیر هستم به خانه جفان خان همیشه خنگیر هستم مای شوند به دریا به جنگک خمیر هستم جابده از کمپیوتر شاگرد قدیر هستم می افتخار دارم من وزی کشور هستم اوناس باشه یا ذکر با کلش دوکر هستم کل دنیا بخانه قیصریش خبر هستم هر کس احترام قدر من کدش بیادر هستم اگه احترام نکرد گشت از تکر هستم در جبه و ماربه چل میله و سکر هستم حریف تیار باشه زدش استنگر هستم از پدر هستم سادات خیلی معتبر هستم مغزم از کمپیوتر در کارم باستر هستم چی کنم چاره چی است گناهکار بشر هستم گشت افتخار دارم باز از این کشور هستم نام من مست قدیر در این کار بلبل هستم در شهر مزار بعضی وقت کابل هستم پایگاهی نظام میرم خراسان و سل هستم زمین که داده و باشه رجب و شاول هستم بزدی پخته کاری و دانو بارتول هستم مریض عاجل بودک سیروم و کپسول هستم بجبم و ماربه پیکای زامنول هستم خواننده زدم باشه دیزل و پترول هستم درشت خط غنی بچه فیلم آرنول هستم نام من مست شریف امرای قدیر هستم در چارپارا و روبایی عاشق خیام هستم در مردم وطنیم خدمتگار غلام هستم عل و قلم استادم عریفی نافام هستم هر جا شیرین بند آمد سنگسار و ایدام هستم خارج چشم دشمنا هم سیاد و دام هستم در میدانی برد و با عادل صبح و شام هستم مسلمان زاده هستم منکر از حرام هستم مثل کبوتری سل شیدایی البام هستم در تاریخ کشوریم جاودان مدام هستم تشنه ای آب کوثر خماری یک جام هستم همیشه افتخار دارم زاده ای اسلام هستم فرزند بلخ قومی صاحب مرام هستم شعر تسکینی هستم صد فیصد بادام هستم ز لطف خدای پاک امیر از کلام هستم از برکت سخی علمداری نام هستم با این شعر و شاعری یادگاری پیغام هستم با شریف لوسی فقیر ناکام هستم مثل اشخاص فاسد که انسانی خام هستم دوستا باید ببینم امرای قدیر هستم امرای قدیر هستی یک بچه فقیر هستی شریف تو را مشناسم در یک سخنگیر هستی در این شعر و شاعری موردی یک تیر هستی هزار تا دوستی باشه تام دزدش تیر هستی
خواننده وای شما در چنگ خمیر هستی از ترس پروردگار در عشق تکبیر هستی شریف خودت میفهمی شاگرد قدیر هستی بیرقت بلند باشه عاشق سلام هستی در شعر و شاعری افتخار نام هستی قدری کمپیوتر شاگرد خیام هستی و مردم وطنت صبح و چاشت غلام هستی از کارهای ناشایسته منکر از هر جام هستی